درود خدمت دوستان عزیز. امروز میخوایم راجع به پول برق صحبت کنیم. پول برق که برای خیلیامون شده معضل و افراد زیادی هستن که با خود من تماس میگیرن که آقا چرا انقدر پول برق زیاده، بیا ببین مشکلی نداره برقمون، قبلا اینجوری نبوده و خیلی سوالات دیگه. حالا میخوایم یه چند تا راه حل رو با هم دیگه مرور کنیم، ببینیم میشه این پول برق رو کمترش کرد، از هزینه هامون کمتر کنیم، مخصوصا تو این شرایط اقتصادی که برای هممون یه خورده سخت شده. خب خیلی بهتره که از هر طرف بتونیم هزینه ها رو کاهش بدیم. خب برای اولین مورد من میتونم بهتون ساعت مصرف وسایل برقی رو پیشنهاد بدم که خیلی مهمه، مخصوصا توی خونه هایی که از کنتورهای دیجیتال استفاده میکنن. زمان قبل کنتورها آنالوگ بودن و درب شیشه‌ای داشتن، یک صفحه دیسک مانند داخلش میچرخید و تو طول شبانه روز اصلا براشون فرقی نداشت که شما کی وسیله برقیتون رو استفاده میکنید، کی روشنه کی خاموشه و جمع کیلووات رو حساب میکردن و برای شما پول برق میفرستادن. ولی از وقتی که این کنتورهای دیجیتال اومدن دیگه قضیه فرق کرده، چون زمان مصرف به صورت جداگونه حساب میشه. به طور مثال، حالا دقیق نمیدونم ولی به طور مثلا از 12 شب تا 6 صبح با یه مبلغ حساب میشه، از 6 صبح تا مثلا 4 بعد از ظهر با یه مبلغ حساب میشه، از 4 و 5 بعد از ظهر که تاریکی هوا شروع میشه تا موقعی که همه میخوان بخوابن تا مثلا 12 1 2 ساعت اوج مصرف حساب میشه که به اضافه این که لوازم برقی دیگه روشن هستش، لامپ ها و روشنایی ها همه جا استفاده میشه، چون اینا به مدار برق اضافه میشن و جریان زیادی میکشه. برای همین اداره برق میاد پول بیشتری از شما میگیره که شما رو یه جورایی موظف کنه که کمتر برق استفاده کنید و به شبکه هم کمتر فشار بدید. حالا برای اینکه ما بتونیم مصرفمون رو کم بکنیم باید لوازم پرمصرف مثل این لوازم‌ها، اتو، لباسشویی، ماشین ظرفشویی، سشوار، جارو برقی و لوازم دیگه‌ای که دارید و روشون وات بالایی رو نوشته، مثلا بالای 500 وات نوشته روشون، اینا رو تو ساعت اوج مصرف استفاده نکنید. از تاریکی هوا تا موقعی که میخواید بخوابید بهتره که اینجور کارا رو صبح تا ظهر انجام بدید یا صبح تا بعد از ظهر انجام بدید که اون مبلغ زیاد باهاتون حساب نشه. این بهترین راهشه. و راه دوم اینه که لوازم کم مصرفتر تهیه بکنید. موقع خرید وسایل به برچسب انرژیشون حتما توجه بکنید. شاید مثلا اتاق شما نیاز نداشته باشه به لامپ 50 وات. شما میتونید بعضی وقتا از یه لامپ 20 وات استفاده بکنید و روشنایی مطلوبی رو بگیرید و شما اینجا میتونید 30 وات صرفه‌جویی انرژی داشته باشید فقط از طریق یک لامپ. تو زمانایی که تو خونه هستید یه موقعی هستش که نیاز نیستش که هالوژن روشن باشه، نور مخفی روشن باشه، لاینر روشن باشه، دوستر روشن باشه، همه اینا رو لازم نیست استفاده بکنید. بیشتر این وسایل برای مواقعی هستش که براتون مهمون میاد و وقتی خودتون هستین میتونید با نور کمتر سر کنید و مشکل ایجاد نمیشه. پس با مدیریت این قسمت از روشنایی هم شما میتونید مصرف برقتون رو کاهش بدید. گزینه سوم، این گزینه بیشتر برای افرادی هستش که خونه های ویلایی دارن. خونه های ویلایی اکثرا کنتور دم درب ورودی حیاط هستش و ساختمان انتهای ملک هستش. شاید میشه گفتش که از کنتور تا ساختمون 20 متر، 30 متر، 50 متر، 100 متر یا شاید هم بیشتر فاصله مسافتی داشته باشه و این فاصله باید با کابل برق انرژی برقمون از سمت کنتور تا ساختمون هدایت بشه. این فاصله مورد نظر کابلتون به هیچ عنوان نباید 2 تیکه باشه، مخصوصا اگر توی زمین دارین دفن میکنین کابلو. حالا اگر کابلتون روی دیوار داره کابل کشی میشه مهم نیستش، چون اگر 2 تیکه هم باشه شما میتونین ببینید و مدیریتش بکنید. ولی وقتی زیر زمین هستش میتونه با نشست زمین، حتی اگر خوب آب بندی شده باشه، با نشست کردن زمین اون آب بندی از حالت استاندارد و با کیفیت خودش خارج بشه
و آب نفوذ کنه، رطوبت نفوذ کنه و اون کاب به زمین نشتی جریان بده و همون نشتی جریان باعث میشه که یه مبلغی رو به پول برق شما اضافه بکنه. راه حل شماره 4: خاموش کردن وسایل غیر ضروری. ما اکثرمون به طور مثال وقتی میخوایم گوشیامون رو شارژ کنیم اون شارژر همیشه توی برقه. این یکی از مواردیه که خواستم بگم و هزاران موارد مشابه این هستن که شما وقتی از اون دستگاه نمیخواین استفاده بکنید پس لازم نیستش که به برق باشه. خیلی از دستگاه هستن که وقتی شما خاموششون میکنید به طور کامل خاموش نمیشن و میرن توی حالت استندبای. یا مثلا ما داریم یه کاری انجام میدیم، تلویزیون اونجا داره برای هیچ کس میخونه و تصویر نشون میده. خب شما اگر اونو خاموشش بکنید توی مصرف برقتون هم صرفه‌جویی کردین دیگه. پس این گزینه رو هم حتما به یاد داشته باشید. راه حل 5: الان خیلی از خونه‌ها هستش که با اینکه گاز دارن باز دارن از بخاری‌های برقی استفاده میکنن. شما میتونید از لوازم گرمایشی گازی استفاده کنید به جای لوازم گرمایشی برقی. به طور مثال چایساز برقی، شما میتونید از کتری استفاده بکنید روی گاز یا سماور گازی استفاده کنید به جای سماور برقی. و چون مصرف سماور هم خیلی بالا هستش، اصولاً سماورها از 2000 وات فکر میکنم به بالا باشن که خب این خیلی تاثیر داره توی مصرف برق. مخصوصا این که کسانی که سماور برقی دارن سماور 24 ساعت شبانه روز به برق هستش به خاطر اینکه آپشن اتومات داره و آبو اضافه میکنن، آبو پر میکنن، میزنن روی اتومات و تقریبا میشه گفتش که هر 4-5 دقیقه یه بار به اندازه 1 دقیقه توان 2000 وات داره توی خونتون روشن میشه. وقتی نیازش ندارین خاموشش کنید یا از لوازم گازی استفاده بکنید که خیلی بهتر میشه و هزینه‌هاتون رو خیلی کاهش میده. بعد از این نکتهایی که بهتون گفتم یه مشکلی هستش که برای خیلی‌ها پیش اومده، شاید برای شما هم پیش اینه که بعد از یه مدت یه دفعه‌ای می‌بینین که پول برقتون یهو افزایش پیدا میکنه. خیلی‌ها به من مراجعه کردن که مثال میزنم مبلغو، مثلا تا ماه گذشته برای من پول برق میومده 1 تومن، این ماه اومده 3 تومن و بین 1 ماه یه دفعه‌ای انقدر مصرف برق وقتی که مصرفیات به همون اندازه باشه خب شک برانگیزه. توی این مواقع حتما یه برقکار با تجربه رو ببرید که سیستم مسیر کابل‌کشی یا سیم‌کشی خونتون، ویلاتون یا هر مکان دیگه‌ای که هست چک بکنه. چون بسیار من خودم رفتم جاهایی و مشاهده کردم که همسایه‌ها یا از هر طرف سوء استفاده کردن متاسفانه و وقتی دیدن که طرف مثلا یه جایی سیم برقش از داخل ملک اینا دسترسی خوبی داره یا مشخص جایی، لخت کردن روکشش رو برداشتن و برق گرفتن که این واقعا کار بدیه ولی خب خیلی شایعه هست. حتی توی آپارتمانم من همچین چیزی رو دیدم که برای اینکه مثلا ماشینشون رو جاروبرقی کنن یا هر کار دیگه انجام بدن توی پارکینگ رفتن از کنتور همسایه‌های دیگه برق گرفتن و کارشون رو انجام دادن و اون پول برقی که یه نفر دیگه استفاده کرده واسه شخص دیگه ای اومده. از اینجور چیزا بسیاره و توی قسمت‌های مثلا نشتی برق خیلی چیزا رو میتونم مثال بزنم، مخصوصا توی ساختمونایی که سقفاشون راویز هستش و هالوژن دارن این اتفاق بسیار میفته. یه تار سیم میفته روی راویز و از راویز نشتی جریان پیدا میکنه به سمت زمین و باعث میشه که پول برق بیاد. اینجور موقع اگر از کلید نشتی جریان استفاده نکرده باشن فیوز مینیاتوری نمیپره و همینطور پول برق بیشتر میشه براشون، انگار که یه وسیله هستش دائما داره استفاده میشه. خواستم اینو خدمتتون بگم که براتون بشه یه تجربه که اگر در آینده یا همین الان براتون اتفاق افتاده پیگیری کنید و این مشکل رو رفعش کنید. خب از همتون ممنونم که تا اینجا ویدیو همراهمون بودین و امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیو دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.